واقعیت اونجوری که هست ببینی یا یه اوورسینکر باشی. تصمیم با شماست. Welcome to Moji Talk. توی این ویدیو قراره یاد بگیریم که اوورسینک یا نشخوار فکری چیه، 10 نشونه که نشون میده شما نشخوار فکری میکنید و 4 روش مقابله با نشخوار فکری کردن. اگه دوست داری همراه شو. اوورسینک یا نشخوار فکری یعنی اینکه زمانی که شما به طور مکرر روی یک فکری یا موقعیتی تمرکز میکنی. خانم الیسون تو تتاک خودشون به اسم Getting Stuck in Negatives درباره نشخوار فکری میگن که نشخوار فکری به طور مثال برای یه فردی که کار آکادمیک میکنه اینه که شما اول میایین مقالتون رو سابمیت میکنید یا ثبتش میکنید. بعد از اینکه ثبت کردید متوجه میشین که مقالتون ریجکت شده و بعد از اینکه ریجکت میشه شما در یک غم و اندوهی فرو میرین که ای بابا چی شد که این ریجکت شد و این نشخوار فکری برای شما رخ میده و نمیتونید از اون حالت در بیاین. حالا چطور میشه که ما دوچار این نشخوار فکری میشیم و چطور میشه که از اون نشخوار فکری در بیاین و بیاین بیرون؟ آقای آلبرت هومو تو تتاک خودشون به اسم How to Stop Your Thoughts From Your Life میگن که I no longer believe everything I think. یعنی اینکه من دیگه به هر چیزی که فکر میکنم باور ندارم. یعنی هر فکری که از ذهن من میگذره لزوما به این معنا نیستش که درست باشه. حالا چطوری از اوورسینک کردن یا نشخوار فکری فاصله بگیریم و به این معنا که هر چیزی که به ذهنمون میاد رو باورش نکنیم؟ اولین مرحله این هستش که باید بدونیم آیا ما یک اوورثینکر یا یک نشخوار کننده فکری هستیم یا نه. 1. You have a stressful daydream. رویاهای نگران کننده داری. همه آدم‌ها دیدریمر هستن. یعنی همه آدم‌ها برای روابطشون، کارشون رویا بافی میکنن و فکر میکنن که در آینده میخوان به کجا برسن. اما برای اوورثینکرها یا نشخوار کننده های فکری به این صورت هستش که اونها عمدتاً نگران آینده‌ای میشن که هنوز رخ نداده و اتفاق ناگواری که ممکنه که در آینده رخ بده در صورتی که هنوز هیچ اتفاقی نیفتاده. 2. You feel vulnerable. احساس آسیب پذیر بودن داریم. نشخوار فکری کردن تو رو تو این حالت قرار میده که انگار داری تلاشتو میکنی ولی هیچ پیشرفتی رو احساس نمیکنی. این باعث میشه که ناامید بشی و اینسیکیوریتی هات به سراغت بیاد و اون وقته که ناامید و ناراحت از خودت میشی. اگر اینطوری هستی یک قدم به عقب برو، نفس عمیق بکش و به این باور برس که اتفاقات اونجوری که رخ دادن انقدی بد نیستن. 3. You are indecisive. شما بلا تکلیف هستی و نمیتونی تصمیم بگیری. 10 بار طول میکشه که بخوای تصمیم بگیری که چه لباسی بپوشی، کجا بری، چی کار بکنی. انگار که هیچ قطعیتی برات وجود نداره. 4. You can't concentrate. نمیتونی تمرکز بکنی. اگه بیشتر وقت تو صرف فکر کردن میکنی تا انجام دادن کارها، به احتمال زیاد شما اوورثینکر یا نشخوار کننده فکری هستین. 5. You are constantly anxious. به طور مداوم اضطراب داری. مطالعات نشون داده اگر که اضطراب داری این باعث میشه که نشخوار فکریت بالا بره و اگر نشخوار فکری میکنی این باعث میشه که اضطراب بگیری. در واقع این دوتا رو همدیگه تاثیر دارن. کتابی که نوشته هولان هاکسما هستش میگه که آدم‌هایی که به طور مکرر نشخوار فکری میکنن در واقع نسبت بقیه آدم‌ها از اضطراب بالایی رنج میبرن. پس اگر تفکراتتون شما را آشفته میکنه لابد دارین زیاد فکر میکنید. Your bad mood won't go away. مود بدتون از بین نمیره. مطالعه‌ای که در سال 2000 توسط نولان و دویس انجام شده نشون داده که آدم‌هایی که نشخوار فکری بیشتری میکنن به طور طولانی‌تری در افکار منفی خودشون غرق هستن و باقی میمونن. اونا خودشون رو روزها و ماه‌ها در حالی میبینن که توی احساسات منفی خودشون غرق هستن. مسئله اینه که این آدم‌ها میشینن ماها فکر میکنن تا ببینن که مسئله اصلی از کجا نشأت میگیره، در حالی که این فکر کردن زیاد خودش باعث میشه که حال شما بد و بدتر بشه. 7. You avoid the things you like. از چیزهایی که دوست داری دوری میکنی. وقتی اوورثینک میکنی اینجوری به نظر میاد که فکرات کنترل زندگی تو به عهده گرفتن و نمیتونی روی هیچ چیزی بجز افکار منفی که داری تمرکز بکنی. و مطالعه‌ای که تو سال 1993 توسط لئون بومرسکی انجام شده نشون میده که هر چقدر که بیشتر توی افکار منفی خودت غرق بشی این باعث میشه که کمتر و کمتر دلت بخواد کارهایی که دوستشون داری رو انجام بدی و از کارهایی که بهشون علاقه‌مند هستی فاصله میگیری. 8. You reinterpret old memories. خاطرات قدیمیتون رو دوباره تفسیر میکنید. در واقع شما به گذشته فکر میکنید که چه کارهایی انجام دادی. یک مطالعه که در سال 2006 توسط استارز اند مولز انجام شده نشون داده که افرادی که نشخوار فکری میکنن بیشتر در احتمال این قرار دارن که بتونن به افسردگی مبتلا بشن و همچنین این افراد خاطرات گذشتهشون رو به یاد میارن و مداوما خودشون سرزنش میکنن که چرا این کارو انجام دادن، چرا اون کارو انجام ندادن. 9. You want a deeper meaning. یه معنی عمیق‌تری میخواین. آیا شما دنبال درک عمیق‌تری از ماهیت وجودتون هستین؟ یه مطالعه که در سال
سال 1993 انجام شده توسط بومرسکی به ما اینو نشون میده که افرادی که نشخوار فکری میکنن معمولا دنبال یک معنای عمیق‌تری از هر چیزی میگردن، حتی از ماهیت وجودشون تا چیزای بسیار ساده، و این برای این هستش که بتونن به اون استرس درونی خودشون غلبه کنن. در واقع اونها دنبال یک وضوح بزرگ یا معنای عمیقی توی هر چیزی میگردن. 10. You experienced this before. شما اینو قبلا هم تجربه کردین. اگه الان هم داری نشخوار فکری میکنی، این به این معنیه که شما قبلا هم نشخوار فکری رو انجام دادید. شما تو اون دسته‌ای هستین که هر مشکلی که می‌بینید سریعا شروع می‌کنید به نشخوار فکری کردن. یه چند لحظه راجع به آخرین باری که با خودت نشخوار فکری کردین فکر بکنید. کی بوده؟ دیروز بوده؟ همین امروز بوده؟ یا چند ماه پیش بوده؟ حالا مسئله اینه که چطور میتونیم با نشخوار فکریمون مقابله بکنیم. 4 روش برای مقابله با نشخوار فکری. دکتر اما کادام تو ویدیو معروف خودشون که بیش از 5.5 میلیون بار دیده شده 4 روش برای مقابله با نشخوار فکری میگن. اولین روش این هست که 1. یه دونه کاغذ و مداد بردارین و شروع کنین به نوشتن افکاری که به ذهنتون میاد و یا حتی اونها رو بلند بلند بگین. ممکنه به نظرتون بیاد که وا چه کار مسخره‌ای، این دیگه چه کاری، برو بابا من انجامش نمیدم. ولی همین اینها هم خودشون فکر هستن که به ذهن شما اومدن. در مرحله بعدی جلوی این فکرتون بنویسید I'm having this thought that، یعنی من این فکر رو دارم که، بعد اون فکر رو و چند ثانیه مکس بکنین. حالا آیا شما اون فکرتون رو میتونید ببینید؟ آیا میتونید خودتون رو از فکرتون جدا ببینید؟ در مرحله بعدی جلوی اون فکرتون بنویسین که I noticed that I'm having the thought that، یعنی من متوجه شدم که من این فکر رو دارم که وای این سخنرانی چقدر مسخره است مثلا، خب یا هر فکر دیگه. این باعث میشه که شما بتونید خودتون رو از تفکرتون جدا ببینید. روش دوم name your thought. برای افکار منفیتون اسم بذارین. به طور مثال برای فکر من نمیتونم اسمشو بذارین باب اسفنجی، یا برای فکر من بلد نیستم اسمشو بذارین پاتریک. به همین خاطر هر وقت این فکر به ذهنتون اومد که وای من نمیتونم، یه دفعه به خودتون میگی که باب اسفنجی اومد یا پاتریک اومد. این باعث میشه که مثلا شما در حال یه مکالمه با دوستتون هستین و این افکاری که من نمیتونم، من بلد نیستم، اینا به ذهنتون میاد. اون وقت میتونین به مغزتون بگین که باب اسفنجی اومد، پاتریک اومد، اوکی من اینا رو دارم میبینم، حالا بذار که من به مکالمه با دوستم ادامه بدم. یعنی در واقع شما خودتون رو، شما نوعی رو از اون فکرای منفی که به ذهنتون میاد جدا میبینید. 3. Singing in a silly voice. با لحن بامزه و خنده‌دار شروع کنیم به آواز خوندن. مثلا میخوایم بریم به مهمونی و استرس و اضطراب دارین و شروع میکنید به نشخوار فکری کردن و به این افکار منفیتون فکر میکنید. به جای اینکه به اون افکار منفی فکر کنید شروع کنید به آواز خوندن. اینجوری دارم از استرس میمیرم، نمیخوام برم مهمونی. یا اینکه دارم از استرس میمیرم، نمیخوام برم مهمونی. اینجوری. بعد به جای اینکه اون افکار منفی مزاحمتون بشه، در واقع مغزتون توجه میکنه به اون صدا و لحنی که دارین آواز میخونین و اون زنجیره نشخوار فکری شما قطع میشه. یا اینکه به جای اینکه تون صداتون رو بالا پایین ببرین در آواز خوندن، میتونید شروع کنین که یک کلمه که فکر منفی هست مثل نمیتونم و اینو شروع کنین 10 بار پشت سر هم بگین نمیتونم. اینجوری این باعث میشه که ذهن شما تمرکز بکنه روی اون مدل گفتن نمیتونم و اینکه این واژه نمیتونم داره هی تکرار میشه، به جای اینکه واقعا بخواید به اون معنای نمیتونم و اون استرس فکر بکنید و این باعث میشه که نشخوار فکریتون قطع بشه. 4. Symbolically put our thoughts into an object. نمادوارانه تفکراتتون رو روی اشیا بنویسید. خب این یعنی چی؟ مثلا شما فکر میکنید که آدم دوست داشتنی نیستید. یک سنگ کوچولو بردارین، روی اون سنگ شروع کنین به نوشتن به این که من دوست داشتنی نیستم. بعد اون سنگ رو بذارین روی میزتون. هر روز که بلند میشین این فکر که به ذهنتون اومد که من دوست داشتنی نیستم، به اون سنگ نگاه کنید و بعد تصمیم بگیرید که آیا میخواید اون سنگ رو بردارید توی جیبتون بذارید یا نه. اگه برداشتید توی جیبتون گذاشتید که یعنی انتخاب کردید که آره من دوست داشتن نیستم و هنوز بر باور خودتون نسبت به این مسئله هستید. ولی بالاخره اون روزی میاد که شما وقتی اون سنگ رو میبینید به خودتون میگین که نه این فقط یه فکره و من آدم دوست داشتنی هستم و اون روز میاد که شما دیگه اون سنگ رو برش نمیدارید. یا میتونید روی یک تیکه کاغذ بنویسید افکارتون رو، مثلا اینکه هیچکی منو دوست نداره. روی کاغذ مینویسید، اون رو بعد مچاله میکنید و بعد به آتیش میندازینش. این یه راه حل دیگه‌شه.
یادتون باشه که در طول شبانه روز به فکر آدمیزاد فکرهای مختلفی میاد. این ما هستیم که تصمیم میگیریم که کدوم یک از اون فکرها رو انتخاب کنیم و باور کنیم. این شما هستید که تصمیم میگیرید که با چه عینکی نگاه کنید، با عینک واقع‌گرا یا با عینک بدبینی. مرسی از اینکه تا اینجا ویدیو رو دیدید. امیدوارم که از تماشای این ویدیو لذت برده باشید. شما بهم بگین که آیا شما یک اوورثینکر هستین؟ آیا شما داشتین فکری میکنید و اگر آره معمولا به چه چیزایی فکر میکنید؟ خوشحال میشم که نقدی، انتقادی، پیشنهادی دارین توی کامنت ها برام بنویسید. ممنون میشم که دکمه سابسکرایب رو بزنید و تا ویدیو بعدی خداحافظ.